بریم سراغ مفاهیم اولیه برق، مفاهیم پایه برق. دقت کن بزرگوار. قبلا گفتم اگر در هر سطحی که هستی، در هر سطحی، اصلا مهم نیست، کافیه این مفاهیم اولیه رو خوب درک کرده باشی، جوندار، محکم. به خاطر همینه ما فصل اول رو از مفاهیم اولیه شروع کردیم، چون خیلی میتونه به درکت کمک بکنه. خب طبیعتا وقتی ما مفاهیم اولیه، کلا نه اینجا نه تو برق صنعتی، تو زندگی هم همینه، وقتی با یه مطلبی است که احساس میکنیم ساده است برخورد میکنیم، مواجه میشیم، داستان اینه 4 تا حالت برامون پیش میاد که الان راجبش صحبت میکنم. چون میگیم ساده است، به همون میزان هم ساده ازش عبور میکنیم. به همین دلیل خیلی دل نمیدیم، رد میشیم، یه جا خیرمون رو میگیره، یه جا یقمون رو میگیره و این داستان درست میکنه. بزرگوار میدونی الان میخوام راجع به همون صحبت بکنم. توی سمینارام، توی وبینارها، توی کلاس‌ها بارها به دانش‌پذیرا این موضوع رو تاکید میکنم. میگم اگه میبینی خیلی از آدما اختلاف دارن با بقیه، دلیلش اینه که اونا به اون مطلب سادهه، به اون مطلبی که احساس میکنیم پیش پا افتاده است دقت نمیکنن. یه روز داشتم تو کارخونه، حالا اسم کارخونه‌اش نمیگم، شرک صنعتی جی، یه آقای مهندس اکبری، خیلی ایشون دوست عزیز منه، بسیار آدم ثروتمند، بسیار آدم با فکر، خیلی آدم درجه یک و گلیه. یه روز من فکر کنم از خدمت اومده بودم، رفتم یه دستگاه براش راه بندازم. گفت ایشون منو اون موقع، حالا مثلا خیلی ماشین اوکی بود، یه تویوتا کمری داشت، خیلی آرزوشون بود که مثلا یه تویوتا کمری داشته باشن. منو نشون تو ماشینو، داشتیم از مثلا کارخونه شرک صنعتی جیش داشتیم میرفتیم کارخونه مثلا شرک صنعتی سیگزی، چه یه دستگاه اونجا براش راه بندازم. گفتم آقای مهندس میشه منو یه نصیحت بکنی؟ گفت که آره. البته من نصیحت که کسی رو نصیحت نمی‌کنم، ولی یه نکته بهت میگم، دوست داشتی انجامش بده، گوش کن. گفتم بفرما. چون من اصولا سعی میکنم از هر کسی یه چیزی یاد بگیرم. ایشون به من گفتش که مهندس پول جلو پات جمعش کن. پول جلو پات جمعش کن. خیلی جالب بود. من اون موقع اصلا نفهمیدم دقیقاً چی میگه، چون یه جوون آفتاب سوخته، یه جوونی که تنها داراییش از زندگی موتور هم نیست، لباساش هم قرضیه، پول جلو پات ریخته جمعش کن. مگه میشه؟ برو بابا، اصلا نداریم همچین چیزی. اوکی. وقتی اومدم بالاتر، وقتی چند مرتبه با خاک یکی شدم، بعد به این نتیجه رسیدم که پول ریخته، باید بلد باشی جمعش کنی. به همون میزان، دقت کن، به همون میزان هر چی داد بزنم بازم کمه، به همون میزان که فکر میکنی ازت دوره بهت نزدیک. و این نکته خیلی مهمه، باید بهش دقت بکنی. خیلی از مطالب ساده اند، به همین دلیله که ما ساده ازش عبور میکنیم و خیلی بهش دقت نمیکنیم. نکته‌ای که تو سمینارها میگم چیه؟ تو تصویر نگاه کن رو پاورپوینت، خیلی جالبه. زمانی که ما با یه مطلبی مواجه میشیم، اصولاً ممکنه اون مطلبه رو بدونیم، میدونیمش، میشناسیمش، یا نمیدونیمش. دو حالت که بیشتر نداره. پس یا میدونیمش یا نمیدونیمش، یکی از این دو حالت. خیلی خوب. اگه مطلبه رو بدونیم باز دو حالت داره، یا قبولش داریم یا قبولش نداریم. لذا 4 تا حالت برای ما پیش میاد، یا مطلب رو میدونیم و قبول داریم، یا میدونیم و قبول نداریم. برعکسش هم هست، یا نمیدونیم و قبول داریم، یا نمیدونیم و قبول هم نداریم. یعنی چی؟ های مهندس میشه صحبت بکنی راجبش؟ آره قربونت برم. دقت کن، اصولا وقتی من یه مطلبی رو میدونم، حالا هم که دوباره آقای فرادی برام توضیح داد بیشتر میدونم و قبولش هم دارم، یه واکنش بسیار احساسی نشون میدم. این تو زندگی شخصی هم هستا. واکنش چیه؟ خیلی ساده است. ما تو اصفهان میگیم که برو بابا ولش کن، اینو که حالا میدونستی، خیلی ساده بود. عزیزم قربونت برم، اگر با همچین موضوعی در واقع مواجه شدی، سعی بکن، سخته ولی سعی بکن غرور کاذبه رو بذاری کنار و مطلب رو تقویت بکنی. این تو زندگی شخصی هم هست، الزاماً برق صنعتی نیست، خیلی به درد میخوره. به خاطر همین خیلی آموزش پذیر نیستن، به خاطر همین خیلی رد میشن از مطلب. برو بابا میدونستیم اینا. لذا ازت خواهش میکنم تقویتش بکن. اگر میدونی، الانم که من گفتم میدونیش، مطلب رو میدونی و قبولش هم داری، تقویتش کن. خیلی ساده است. لذا ساده ازش عبور نکن. مورد دوم، مطلبی که من میگم و نمیدونستی، حالا که من گفتم میفهمیش، میدونیش، اوکی، قبولش هم داری. اینجا یه واکنش فقط باید انجام بدی، تلاش کن که اجراش کن.
این نکته ای که میگم رفیق توی زندگیت بست بده لطفاً. خواهشاً تو زندگیت بست بده. فقط الزاماً به برق صنعتی نگاه نکن. نگاهت فقط فنی نباشه. ما مهندسا 0 و 1 یا هست یا نیست. زندگی بینش هم وجود داره. تو کسب و کارت خیلی به دردت میخوره این نکته. اگر مطلبی که من گفتم رو نمیدونی، الان که گفتم فهمیدیش و قبولش هم داری، حضرت عباسی برو اجراش کن، رد نشو. کمک بهت نمیکنه اگه رد شدی. اوکی؟ مورد بعدی، مطلبی که میگی آی فرادی میدونم ولی قبولش ندارم. وای به این دسته. یعنی اینا نابودترین افرادن. انشالله تو جزش نباشی. اینا به شدت تجربه گران، به شدت باید خودشون همه چیز تجربه کنن. طرف شده 50 سالش، 45 سالش، 40 سالش، هر چی میگی قبول نداره. لعنتی بابا، به پیر به پیغمبر اینه. نه، من باید تجربه کنم. لذا اینه که میبینی 10 تا شغل عوض کرده. اینه که میبینی این آدم تجربه گراست، قبول نداره. تا برق نگیردش نمیفهمه، برق آدمو میگیره. گرفتی موضوع؟ لذا این آدم تجربه گراست. خیلی بهش دقت کن. خیلی بهش دقت کن. جزء آدمای تجربه گرا باشی عمر رو باختی. اما خبر خوب چیه؟ خبر خوب اینه که رفیق، تویی که اومدی خرج آموزشت کردی، تویی که بابت این ویدیو، تویی که بابت این کلاس پول دادی، یهدمل بالای 90% تو آدم آموزش پذیری هستی. آدم آموزش پذیری هستی و این خیلی خوشاینده، خیلی خبر خوبیه. اینکه تجربه دیگران رو ارزون می‌خری. من فرهادی اگر 5 بار با خاک یکی شدیم و پدرم میاد خونه و زندگیشو همه رو میفروشه که خرج بدهی بده، بعد از 7-8 من لله الحمد، خدا کمک کنه به بابام ان شاءالله بچه‌هاش بیشتر بشن، ما 8 تا داداشیم، یه خواهر. اگر هر کدومشون 4 تا دوست داشته باشن، 32 نفر آدمو من حداقل از بچه آخریم، از بچگی حداقل با 32 نفر آدم بزرگ شدم و تجربیاتی از هر لحاظ که تو فکر بکنی دارم که این میتونه به تو کمک بکنه. مضاف بر این که من خودم 5 مرتبه با خاک یکی شدم و زندگیمون رو از بنیان و اساس بردن. اوکی؟ و یه زمانی من اومدم تمام پولای تو کارتمو، خدا شاهده، کارت به کارت کردم، پول یه دونه اولویه و نوشابه شد که 2 نفر آدم بشینن بخورن. یعنی از سطح خاک، زیر صفر شروع کردم و الان که در خدمت هستم میتونم تجربیاتی رو در اختیارت قرار بدم که لله الحمد بتونی استفاده بکنی، به امید خدا بری ازش بهره ببری و این بهترینه. من نمیدونم دیگه چی میخوای. لذا تویی که خرج آموزشت کردی، مطمئناً بهترین بهره رو میبری، چون تجربه دیگران رو ارزون خریدی. ولی رفیق، داداش، خواهر، اگه 1% جز این آدمایی که تجربه گرایی، تو رو خدا تو این سال 2021 که اینقدر همه چی شیب گرفته تو همه ممالک دنیا، نه فقط ایران، سعی بکن از تجربه افراد تو زمینه‌های مختلف استفاده بکنی. نخواهی تجربه کنی، تجربه باید عمر بدی. اما دسته 4م نمیدونستم آقای فرادی. حالا هم که شما گفتی بازم نفهمیدم، نمیخوام بفهمم، قبولشم ندارم. اینجاست که میگه تو رو خدا التماس تفکر، یه خورده باید تفکر کنی، یه سری به زندگیت بزنی. بعضیا هستن به هیچ صراطی مستقیم نیستن. یعنی بگی روزا 100% انکار میکنه. برو بابا، کی گفته روزه؟ من میگم شبه. این افراد به شدت درگیر غرور کاذبن، به شدت درگیر اینن که هرچی من میگم، میدونی؟ و 2021 دیگه واقعا هرچی من میگمی نیست، گذشت. لذا باید عمر بذاری، باید پیر شی. دقت کردی؟ اگر جز این دسته افرادی، حالا نمیخوام در واقع راجع به تیپ‌های شخصیتی صحبت بکنم، اینو توی مبحثی انشالله بحث آرکیتایپ ها رو براتون باز میکنم. بحث شخصیت شناسی خیلی جالبه، خیلی تو فروش میتونه بهت کمک بکنه. اینو بذاریم کنار. فقط اینقدری بگم اگر شخصیتت شخصیتیه که خیلی به صراطی مستقیم نیستی، مطمئن باش ضرر میکنی. یعنی 2021 ضرر میکنی. دقت کردی؟ لذا خواهشی که ازت دارم، سعی بکن نسبت به مطالب و مفاهیمی که بهت میگم گارد الکی، گارد بیخودی نداشته باشی. آغوشت تا باز بکنی، اجازه بده این برادرت بهت کمک بکنه، مطالب فنی رو در اختیارت بذاره. خلال کلاس اینی که دارم درس میدم، تجربیاتی در اختیارت بذارم که انشالله بتونی از این تجربیات بهترین بهره رو ببری، پول حلال فراوون به دست بیاری. مرسی که با من همراهی. بریم سراغ مفاهیم اولیه برق. میخوایم تو این کلاس راجع به از صفر اینکه ولتاژ و جریان، اصلا الکترون چیه، اصلا از اتم چیه، ماده چیه، از صفر صحبت بکنیم، بیایم بالا، کلا بسازیم بیایم بالا. اما یه نکته،
نه انقدر میخوایم تو این مطالب عمیق بشیم که بحث برق صنعتی بشه فیزیک محض و انقدر خسته کننده بشه که کلا فراموش بکنیم مبحث اصلی رو، نه اینقدر سطحی ازش عبور بکنیم که نفهمیم چی شد، فقط یه مش علامت سوال توی ذهنمون درست بکنیم و این علامت سوال هم همینجوری بمونه، هیچ جوابی هم براش نداشته باشیم و فقط هیچی دیگه، فقط سردرگمی و گیج شدن اصطلاحاً. لذا خواهشی که ازت دارم خوب دقت بکن، میخوایم حد وسط این مطالب و مفاهیم رو بگیریم بریم جلو و دقت داشته باش که این مطالب فقط برای کمک به بهتر شدنه. نمیخوایم ریزش و فیزیک محض نمیخوایم اینجا درس بدیم. دقت کردی؟ فقط مطالب و مفاهیمیه که به سطح اطلاعات تو کمک میکنه، باعث میشه اطلاعات رو جوندار قبول بکنی. فکت علمی، اگه مثلا میگم جریان الکتریکی باعث گرما میشه، فکت علمیشو اینجا بدونی اگر جریان الکتریکی باعث گرما میشه کجا استفاده میشه. مثال عملی و علمیش هم میزنم که توی صنعت خود من حداقل چند صد میلیون از این نکته ساده، از این مفهوم بسیار ساده درآمدزایی کردم برای مجموعه. اوکی؟ فقط میخوام این رو بفهمی که همین مطالب ساده میتونه پول تو جیبت کنه. همین. نمیخوایم وارد مفاهیم فیزیک محض و فرمول‌های آنچنانی و خسته کننده و نه. قصدمون نیست. تو ماهر قرار تجربه محور آموزش ببینیم. آماده ای؟ خیلی قوی، پر انرژی. این نکته‌ای که گفتم یه جا یادداشت کن، ان شاءالله بس بده به تمام زندگیت. بریم سراغ مطالب و مفاهیم فنی.